3/14 حرف پ. شما قبلا دو بار این شکل رو دیده بودین، یه نقطه زیرش داشت میشد ب، دو تا نقطه بالاش بود میشد ت. حالا اینجا 3 تا نقطه پایینشه، به این میگیم پ، پ بزرگ. اینم پ کوچک. مشخصاتشون کاملا شبیه به مشخصات ب و ت هست. اسمش هست پ، صداش هست پ. وقتی که به حرفای با صدا میچسبن صداشون در میاد، پ بزرگ و پ کوچک. این پ با آ میشه پا. همین بخوام بگیم بنویسیم پا یعنی پای انسان، به این شکل نوشته میشه: پ ا پ، پ او پو، پ ای پی، در حالی که ای وسط کلمه باشه، پ ای پی در حالی که آخر کلمه باشه، پ ای پ. خب میخوام بنویسم پسر، صدای پ میشنویم اولش، بخش میکنیم پ سر، دو بخشه. بخش اول پ. پ یعنی چی؟ اون بالا نوشتم پ یعنی پ و ای، پس این شد پ. سر یعنی چی؟ یعنی س، ا و ر، شد پ سر. کلمه بعد خواهم بنویسم پارسا، اسم یه آغاز. پارسا دو بخشه، بخش اول پار، پار یعنی پ آ ر، پ با این آ میشه پا، پا یه نم ر میذاریم میشه پار. بخش دوم سا، سا یعنی چی؟ یعنی س و آ، پس شد پارسا. کلمه بعد پوست. پوست یک بخشه. اول چه صدایی میشنوین؟ پ. چه پی بذارم؟ پی کوچک، چون اول میاد. میگم پو. پو یعنی چی؟ یعنی این پ او، پ او میشه پو. بعد صدای س میشنویم، پوس. بعدم صدای ت، پوست. کلمه سوپ. سوپ یک بخشه. صداهاشو میکشیم ببینیم چه میشموریم. س با او میشه سو. یه دونه پی هم داره. چجور پی بذارم؟ پی بزرگ، چون آخر کلمه اومده، میشه سوپ. یه کلمه دیگه هم مینویسم، آشپز. بخش میکنیم آشپز، دو بخشه. بخش اول آش یعنی آ و صدای ش، آش. بخش دوم پز. پز یعنی چی؟ یعنی همین پی که الان خوندیم، پی کوچک وسط میاد، پ ا میشه پ، پ اینم ز میشه پز. خب یه بار کلمات رو تکرار میکنم. پ ای میشه پ، س ار پسر، پ آ پا، ر پار، س آ سا پار سا، پوست پ او، ست پوست، سوپ س او پ سوپ، آشپز آش میشه آ ش، پ از میشه پز.
البته این شین رو اگر من جداگانه بنویسم، شین رو بزرگ بنویسم، میشه آش، یکی از غذاهای ایرانی ها هست. خب از روی این درس از هر خطی سه بار بنویسید. این کلماتی هم که من الان بهتون میگم سعی کنید که خودتون به خودتون دیکته بگین. کلمات هستند پیر، پارو، پاک، پردیس، پشمی. خیلی چیزای دیگه هم شما میتونید پیدا کنید و بنویسید. من فقط همین چند تا رو گفتم که وقت داشته باشید بنویسید. تا درس بعد.